درود به همه دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش باکس گل دستساز هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل دستساز امروز نیاز به چنین ظرف سنگی داریم که اینو میتونید از فروشگاه خریداری کنین. رنگ مایع، رنگ جامد اگه باشه مارک سوی مارک خوبیه، پارافین مایع، فتیله، سنبه، سیخ چوبی که میتونه همین سیخ چوبی ها بشه، هم میتونه از این خلال دندونا میتونین استفاده کنین. و اما پارافینی که میخواین استفاده کنین برای این کار امروزمون بسیار قابل انعطاف، مخصوص گل‌های دستساز، دیر خشک میشه. گرانول گل روسی SP وکس، پارافینی که از روسیه وارد میشه، وارداتیه. SP وکس به طریق بنماری میذارم که ذوب بشه. قبل از اینکه پارافین ذوب بشه و من رو صفحه سیلیکونی بریزم، با دستمال کاغذی و پارافین مایع کاملا روی صفحه سیلیکونی میکشم و تمیزش میکنم. لیوانای کاغذی رو اینجا آماده میذارم چون میخوام چند رنگ غنچه گل رز درست کنم. پس همین اون پارافینای ذوب شده رو رنگی نمی‌کنم. رو داخل هر کدوم از این لیوانای کاغذی مقداری پارافین ذوب شده رو میریزم و رنگ‌هایی که انتخاب کردم. برای درست کردن گل دستساز دقت داشته باشین که از رنگ کمتری استفاده کنین، چون اگه رنگ زیاد بریزین ممکن این خاصیت کیسانی خوش رو از دست بدین. یه مقدار پارافین داخل این ظرف کاغذی ریختم. حالا میخوام یه مقدار کمی رنگ صورتی رو بریزم داخل این پارافین ذوب شده. غنچه‌های گل رز بهتره که کم رنگ درست بشه، یعنی زیباتر میشه. کاملا حل میشه داخل پارافین. فتیله هم درست کردم، یعنی فتیله خام برداشتم، پارافین زدم و فتیله درست کردم. حالا از این پارافینی که رنگشو صورتی کم رنگ درست کردم مقداری برمیدارم و روی صفحه سیلیکونی میریزم به این صورت. بعد اینکه این پارافین من ریختم رو صفحه سیلیکونی و این خودشو گرفت، نگاه کنین چه حالت کیستانی و انعطافی داره و حالت شکنندگی اصلا نداره. همشون به همین صورت هستن. حالا قالب میزنم. این قالب فلزی به شکل اشک رو میذارم روی این پارافینم. خب نگاه کنین، هم میتونین از سنبه استفاده کنین. لبه هاشو نازک کنین. هم میتونین با دستتون بهش فرم بدین. چون از ابتدا از غنچه میخوایم شروع کنیم، پارافین این فتیله‌ای که درست کردم میذارم قسمت وسط کارم و اینو به شکل غنچه درش میارم، یعنی قسمت بالاشو میخوابونم روی این فتیله و این قسمتم به این صورت دو طرفشو فشار میدم تا قسمت وسطش به صورت غنچه در بیاد. اضافه‌شم از این زیر میکشم میارم بیرون و این قسمت پایینشو به این صورت فرم میدم. حالا گلبرگ بعدی هم به همین صورت قالب میزنم و باز میتونم هم از سنبه استفاده کنم
برای نازک شدن لبه های گلبرگ. میذارم درست رو به روش. اول ابتدا یک طرفش رو فشار میدم روی قسمت وسط، بعد اینم میارم درست روش به این صورت. اضافهش هم زیرش رو میگیرم بعد در میارم. میتونم اینو قیچی کنم. این شد 2 تا گلبرگ. حسابی نازک میشه، حالت کیسانی زیادی داره. ببینیم پهن شد گلبرگ. هر چقدر دلم میخواد میکشم و میذارم رو به روش. دستم فشار میدم، اضافهش رو میگیرم. این شد 1 2 3 تا گلبرگ. چهارمین گلبرگم روبروی همون میذارم. نگاه کنین دیگه گلمون داره بزرگتر میشه. اول یک طرفشو میارم، بعد اینم میارم درست کنارش قرار میدم و محکم فشار میدم که بهش فیکس بشه. زیرش هم میگیرم میارم پایین. شما داخل باکس میتونین از غنچه های کوچیک شروع کنین. نگاه کنین، هم میتونین به این صورت به این شکل باشه غنچهش، هم میتونه یکم بازتر بشه. الان من این غنچه رو درست کردم، 4 تا گلبرگ داشت. حالا میخوام 6 تایی درست کنم. این میشه یک غنچه. این غنچه رو که درست کردم، این زیرش این فتیله اضافه رو میزنم و بعد میتونم هم از این خلال دندون استفاده کنم، بستگی به اون باکسم داره. قشنگ میندازم از انتها، میندازم داخل. این قسمتش انقدر که نرمه میتونم فشار بدم انتهاشو به قسمت این سیخ چوبی یا خلال دندون که محکم بشه. این پارافین برعکس پارافین‌های دیگه‌ای که ما باش گل دستاز درست می‌کردیم، هر چقدر که سردتر میشه انعطافش بیشتر میشه. زمانی که گرمه انعطافش کمتره و زمانی که سرد میشه نگاه کنین حالت انعطافش خیلی بیشتره، اصلا نمیشکنه. تعدادی از این گلبرگ ها درست کردم، اینجا گذاشتم. حتی میتونین 2 رنگ هم درست کنین. الان یه مقدار از اون غنچه اولی بزرگتر شده. فشار میدیم که بهش فیکس بشه. نکته که میخوام اینجا بهتون بگم این هستش که وقتی گلبرگ ها رو درست میکنیم، میخوایم یا حالا غنچه درست کنیم یا حالا میخوایم باش گل درست کنیم، یه مقداری این قسمت انتهاش ببینین حالت نمیشکنه ولی حالت خشکی داره، این حالت نرم و دیگه نداره. داخل پارافین گرم میندازیم اینو
بعد که میخوایم بذاریم روبروی این گلبرگه، زیرش دیگه نرم میشه، راحت میتونیم اینو بهش بچسبونیم و مازادش رو بکشیم بیاریم بیرون. دوستان اینم از گلایی که درستش کردم، غنچه گل رز با اسپی وکس و تعداد اینجا گذاشتم، آماده کردم که حالا طریقه سبد زدن رو بهتون یاد بدم. پارافینی که میخوام داخلش بریزم پارافین گل رو ذوب کردم، میتونین هر پارافین دیگه ای هم استفاده کنین چون این پارافین گل نرم تره و اگه خشکم بشه سیخ چوبی کاملا داخلش فرو میره. پارافین گل رو ذوبش کردم، میریزم داخل این ظرف. و ببینید چه مقدار ریختم، حدود 1 سانت از ظرفم پایین تر باشه. منتظر میمونم که این مقدار خودشو ببنده که بعد من بتونم چیدمان این گل رو داخل این پارافین داشته باشم. حدود 1 ساعت بهش زمان دادم تا این پارافین داخل این ظرف بسته شد. حالا این گلا رو داخل این میچینم. فقط اندازه سیخ چوبی رو شما نگاه کنین چون این بلندی ظرفم این اندازه هست. میخوام زیاد این بلند نباشه. به هر ترتیبی که دوست داشته باشین میتونین اینو بچینین. با اینکه چند ساعت گذشته ولی هنوز این گلبرگ‌ها نرم هستن. دوستان عزیز، آموزش باکس گل دستاس هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید برام کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.